البته به طور کلی اگر شما نظام سرمایه داری رو یک نظام بدونید که شامل دو بخش مهم، یکی بخشی که سرمایه رو در بر میگیره و بخشی که کار رو در بر میگیره، به طور کلی میشه گفت نظام ایران هم یک نظام سرمایه داری بوده و حتی طبق تعاریف یا طبقه بندی که ماکس وبر از انواع سرمایه داری میکنه، میشه گفتش که نظام ایران هم یا هر نظام دیگه ای هم یه نظام سرمایه داری محسوب میشه، به ویژه بعد از انقلاب یا قبل از انقلاب. ولی اگر شما بخوایم بگیم که این شبیه نظام سرمایه داری غرب هستش، به نظر من نه، این درست نیستش. لذا اون اطلاق واژه بورژوازی که تقریبا میشه گفتش که دیگه در مورد ایران شاید با مسامحه بعضی موقع به کار بره ولی دیگه به کار نمیره، این نشان دهنده این آگاهی بر صورت پژوهشگران و محققان به این مسئله هستش که ریشه های تاریخی و یعنی بستر تاریخی که اینها شکل گرفتن خیلی متفاوت هستن. مثلا بورژواها در دورانی رشد کردند که اینها با هیچ وابستگی به نظام فئودالیته نداشتند، ولی ما در ایران مالکانی رو میبینیم که اینها مالک غایب از ده بودند، در شهرها هم تجارت میکردند، یا تجاری رو میبینیم که صاحب ملک هم بودند. و به ویژه نظام سیاسی ایران هم این نظام متفاوتی بوده. اینو البته اگر مقالات مختلفی هستش، به نظرم بهترین مقاله همون کارهایی هستش که آقای احمد اشرف در مورد اصناف و تفاوت بین اصناف ایرانی و گیلدهای خارجی انجام دادن، یا کارهای آقای دکتر کاتوزیان که اون به نظر من اون اندیشه مارکسیسم رو که تعمیم میده این دورهای مختلف رو و ایران رو هم مثل سرمایه‌داری غرب میدونه، تقریبا میشه گفت اونها رو به چالش کشید و از میدان بیرون کردش و تحقیقات مختلف دیگه ای توی زمینه انجام شده. اگر نگاه کنید شما ببینید که مثلا زمینه های اجتماعی این گروه ها متفاوت بوده. مثلا شما نگاه کنید تحقیقاتی که من انجام دادم، البته در گذشته انجام دادم ولی خب این من یه مقداری اینا رو کاملتر کردم. مثلا شما نگاه کنید بیشتر صاحبان صنایع در دوره پهلوی دوم، اینها از خانواده های لزوما بازاری نبودن، البته اکثرشون بازاری بودن ولی خیلی از این کارخانجات توسط مهندسین که اینا رفته بودن و تحصیلات کرده بودن برگشتن. و اصلا میشه گفتش که کارخونه های ایران رو عمدتا مهندسین راه اندازی کردن. یعنی شما هر کارخونه ای رو برید ببینید که رئیس کارخونه مهندس بوده. اگرم بپرسید میگن که خب به خاطر اینکه ما یه سری ماشینالاتی رو وارد میکردیم و این ماشینالات رو باید مهندس میتونست راه بندازه، ما احتیاج به مثلا مدیر مالی نداریم. ولی شما اگر در غرب برید ببینید که مدیران مالی نقش مهمی در ابتدای توسعه صنعتی داشتن. از این جهت میشه گفتش که البته دلایل مختلف دیگه هم وجود داره که میشه گفتش که ماهیتا هم این طبقه به ویژه طبقه صاحبان صنایع متفاوت از صاحبان صنایع در دوران در نظام سرمایه‌داری غرب بودن، به ویژه اگر مثلا انگلستان رو در نظر بگیریم که یک صنعتی شدن رو داشته، شما می‌بینید که دیگه ما نمیتونیم اون واژه بورژوازی رو به اونها اطلاق بکنیم.